غذای شما دوای شماست، دوای شما همون غذای شماست. جمله معروف ابوعلی سینا. برای درمان درد آرتروز شانه و گردن میخوام غذاهای دوایی به شما بگم، پس این ویدیو رو تا انتها نگاه کن. سلام به هموطنا و همزبونای عزیزم. امیدوارم هر جا که هستین سالم و سلامت باشید. فرشته اسفیدانی هستم، پژوهشگر و مشاور بین‌المللی سبک زندگی سالم. چه اتفاقی میفته که این همه آمار مبتلایان به آرتروز بالاست؟ آرتروز انواع مختلفی داره، آرتروز گردن، آرتروز شانه، آرتروز زانو، اما اون چیزی که خیلی مشخصه خشکی باعث آرتروز ها میشه. اون غضروف هایی که مابین بندها وجود دارن زمانی که دچار تخریب میشن و از بین میرن، استخوان ها سوار یکدیگه میشن و این باعث ساعدگی میشه. همون ساعدگی درد زیادی رو تولید میکنه و فردو به شدت بیتاب میکنه. معمولا هم افراد ترجیح میدن که اون قسمت حرکت ندن. اگه شونه هاشون دچار درده، شونه هاشون رو تکون ندن. اگه زانوشون آرتروز داره، راه نرن. البته من بهتون توصیه میکنم ویدیوی آرتروز زانوی ما رو ببینید که ما کامل بهش پرداختیم. اما اینجا میخوایم راجع به غذاهای دوایی باهاتون صحبت کنیم و علتها رو بررسی کنیم. چرا اینکه بررسی علتها کمک میکنه به پیشگیری از اون بیماری ها. گاهی وقتا ما به بیماران میگیم اگه شما هر آنچه که براتون مضر هست استفاده نکنید 90% دردهای شما تخفیف پیدا میکنه. پس پرداختن به علتها خیلی خیلی موضوع مهمیه. علت اول، هر ماده غذایی که باعث بشه خون از حالت قلیایی خارج بشه و به سمت اسیدی بره، یعنی pH خون دچار مشکل بشه. اینجا مواد غذایی زیادی رو ما معمولا تو ویدیوهامون بهتون میگیم چون اهمیت قضیه رو میرسونه. پرهیز داشته باشن در گوش خوردن، یعنی افراط نداشته باشن. در حالت نرمال ما مجاز هستیم هفته 2 الی 3 بار گوشت مصرف کنیم، اما آیا واقعا اینو ما رعایت میکنیم؟ خیلی وقتا وقتی از خانم ها گوشت رو بگیرن دیگه بلد نیستن آشپزی کنن. به افراط گوشت استفاده کردن خون اسیدی میکنه. استفاده از روغن‌های ناسالم، این هم خون و حالت اسیدی میبره. روغن‌هایی که اساسی خوراکی نیستن، روغن‌هایی که صنعتی هستن و با برخورد با گرما حالت سفت به خودشون میگیرن و کار کبد رو چندین برابر میکنن. استفاده افراطی از فسفود، نوشابه، غذاهای شکردار، غذای فریز شده، غذاهای شب مونده، تمام اینها مواردی هستن که خون اسیدی میکنن. اگه واقعا فرد میخواد که درداش کامل تخفیف پیدا کنه باید به این قسمت خیلی اهمیت بده، چون اون اسید هست که باعث ساعدگی میشه و دردو زیاد میکنه. وقتی که خون به سمت قلیایی بودن نزدیک میشه و pHش تغییر میکنه درد هم ساکت میشه. کم تحرکی و ورزش نکردن مورد بعدی هست که باعث میشه مبتلا به انواع بیماری ها مخصوصا آرتروز گردن و شانه بشیم. چرا این اتفاق میفته؟ دلیلش خیلی روشنه. ورزش کردن باعث سم‌زدایی بدن میشه، بدن رو در حالت نشاط نگه میداره، هورمون‌ها وضعیت بهتری پیدا میکنن. پس چرا ورزش نکنیم؟ علت بعدی هم برای افرادی اتفاق میفته که سالیان سال ورزش‌های حرفه‌ای انجام میدن و یهویی رهاش میکنن. این رها کردن ناگهانی ورزش‌های حرفه‌ای هم معمولاً گرفتار آرتروز شانه مخصوصاً میشن و انواع آرتروزها. قبل از اینکه بپردازیم به غذاهای شفابخش و غذاهایی که هم حکم دارو رو داره هم حکم غذا رو داره، لایک یادتون نره. لایک شما باعث میشه این ویدیو به افراد بیشتری نشون داده بشه. جمله معروف پزشک بزرگ ایرانی ابوعلی سینا: غذای شما دوای شماست و دوای شما همون غذای شماست. این جمله رو اگه ما تو زندگی اون پیاده سازی بکنیم نتیجه گرفتیم و اینجاست که اصلاح سبک زندگی اتفاق افتاده. چرا اینکه در زمان بیماری ها اگه ما غذاهایی که دارویی هستن، یعنی هم میتونه غذا باشه و هم میتونه دارو باشه استفاده کنیم، خیلی کمتر آسیب میبینیم و مجبور نیستیم این همه عوارض داروها رو تحمل کنیم، چه گیاهی چه شیمیایی. هرچه ترکیبات داروها سخت‌تر، پیچیده‌تر و انواع اون بیشتر باشه، ضررش برای بدن ما بیشتر هست و کبدمون رو حسابی با مشکل مواجه میکنه.
چرا کبد رو با مشکل مواجه میکنه؟ کبد عضوی هست که هر ماده غذایی، هر ماده‌ای که وارد بدن بشه کامل باید اونو آنالیز کنه، تبدیل به یک سری مواد ساده بکنه، بعد وارد جریان خون بشه. پس حواسمون به کبدمون باشه برای درمان بیماری ها. یکی از اون غذاهای دوایی استفاده از سنجد هست. شما میتونید سنجد رو روزانه 7 تا 14 عدد میل کنین. بهتره با پوستش باشه و پودر شده اون استفاده نکنین. بهترین حالت جذب سنجد اینه که با پوستش خورده بشه. این قضروف هایی که تخریب شده رو ترمیم میکنه و کمک میکنه به برطرف شدن آرتروز شانه، گردن و همه آرتروز ها. مورد بعدی، شما میتونید یک سوپی درست کنید که نصف اون گندم باشه، نصفش جو باشه، یه پاچه گوسفند بهش اضافه کنید و اجازه بدید کاملا جا بیفته، یا اینکه به جای پاچه گوسفند از پای مرغ استفاده کنید. این هم یه غذای فوق العاده. افرادی که خیلی درگیر انواع آرتروز ها هستن، مخصوصا آرتروز شانه، بهتر هفته 2 بار استفاده کنن. اما اگه چربی خون داری حواستون باشه که از پاچه گوسفند استفاده نکنید و پای مرغ استفاده کنید. این حالت ژلاتینی بودن پاچه گوسفند و پای مرغ خیلی سریع اون مایع ژلاتینی مابین 2 تا استخوان‌ها و مابین بندها رو خیلی سریع ترمیم میکنه. غذای بعدی هم دسر کدو حلوایی. این بی‌نظیره، جزو بی‌نظیرترین مواد غذایی هست که کمک خیلی زیادی میکنه. اگه دوست دارین که طرز درست کردن دسر کدو حلوایی ما رو هم بدونید، میتونید ویدیوی دسر کدو حلوایی رو نگاه کنید که کاملا براتون توضیح دادیم. کدو حلوایی سرشار از ویتامین های گروه B هست، املاح و ریزمغذی ها رو داره و در طب ایرانی یک غذای ثابت برای برطرف کردن دردهای استخوانی، انواع آرتروزها و روماتیسم هست. هفته 2 بار حتما این غذا رو استفاده کنید و نتایج بی‌نظیر اون رو ببینید. غذای بعدی هم خوراک بامیه است. شاید با خودتون فکر کنین چرا بامیه؟ اگه دقت کرده باشین وقتی که بامیه رو پخته میکنین یه حالت ژله‌ای به خودش میگیره. همون حالت ژله‌ای بودنش باعث ترمیم همون مایع ژلاتینی مابین بندها میشه. این هم خوراکی خوشمزه است و هم فواید بیشماری داره. یکی از خاصیتاش هم برای قند خون خوبه. اگه باز هم دوست داشتین که اطلاعات کامل راجع به دیابت و قند خون بدونید، میتونید ویدیو دیابت ما رو ببینید که اطلاعات بسیار مفید و کاربردی براتون گذاشتیم. اینجا باید خدمتتون عرض کنم 3 تا گوشت هست که به شدت برای این بیماری مفیده. هرچی ما تاکید داریم در درمان بیماری ها گوشت مرغ و گوشت گاو استفاده نشه یا ترجیحاً گوشتای قرمز استفاده نشه هنگام بیماری، چون خون غلظت میده و اسیدی میکنه. اما این 3 تا گوشتی که میخوام بهتون معرفی کنم کاملا مفید هست. چه گوشتیه؟ گوشت شتر، گوشت بوقلمون و گوشت کبک. بسیار خاصیت غذایی دارن، جزو همون غذاهای دوایی هست. چند تا نکته به عنوان نکته پایانی میخوام بهتون بگم. اگه دچار چربی خون نیستید، برای درمان مشکلات استخوانی از جمله انواع آرتروزها، مخصوصا آرتروز گردن و شانه، بادوم رو فراموش نکنید دوستان. روزانه 3 عدد بادوم تا 10 عدد بادوم ما میتونیم استفاده کنیم. کسانی که چربی خون دارن فقط روزانه 3 تا عدد بادوم درختی استفاده کنن. افرادی که مشکل ندارن 10 عدد. باید مثل آدامز دونه دونه جویده بشه. بسیار موثره. جزو اون نسخه های ثابت ما هست که معمولا ما به بیمارا توصیه میکنیم. و همچنین استفاده به وفور از روغن زیتون. روغن زیتون بی‌نظیره، یک روغن شفابخشه در درمان بیماری ها به خاطر سرشار بودن از ویتامین ای. قبل غذا، بعد غذا، همراه غذا، به هر شکلی که میتونید روغن زیتونی که دستخوش تغییرات نشده و تصفیه نشده، این روغن زیتون خاصیت دوایی داره. اگه عضو کانال ما نیستید، کانال ما رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای ما رو ببینید. چرا؟ اینکه ما راهکارهای آسون، راحت و کاربردی و دم دستی براتون گذاشتیم. راهکارهایی که به ریشه بیماری ها میپردازه. این سبک ماست، سبکی که زندگی شما رو تغییر میده و باعث میشه شما مسئولیت پیدا کنید از بسیاری از بیماری ها. زنگوله رو فعال کن تا ویدیوهایی که گذاشته میشه به شما اطلاع داده بشه.